برای بررسی بیشتر این موضوع همراه میشیم با نیکاهنگ کوثر، کارشناس محیط زیست که اینجا در استودیو همراه ما هستن. آقای کوثر، گفته میشه که سرچشمه تولید گرد و خاک در ایران شمال عراق و کشورهای سوریه و عربستان هستن. با توجه به اینکه منشأ آلودگی هوایی که در ایران این روزها شاهد هستیم داخل کشور نیست، به نظر شما چه کار میشه کرد برای ببینید بخش عمده این گرد و خاک از خارج از کشور میاد. راجع به اون قسمت که از داخل میاد هم میشه صحبت کرد. در طول این چند دهه به خاطر بسته شدن مسیر آبراه‌های طبیعی، یعنی رودهای دجله و فرات که سدهای بسیار زیادی اونجا ساخته شده در ترکیه و روی سرمنشأ این رودها، آب کمتری به عراق و سوریه رسید و کشاورزان آب کمتری هم داشتن برای آبیاری زمینای کشاورزی. کاهش بارندگی به خاطر آثار تغییرات اقلیمی هم که اونجا دیدیم و برف کمتری که باریده در اون مناطق باعث شده که زمین خشک‌تر و خشک‌تر بشه. کشاورزان که آب نداشتن، مدن زمین‌های کشاورزی شخصده خودشون رو رها کردن و خیلی از اینها با هر باد قدرتمندی که میومد در اون مناطق میومد این گرد و خاک رو با خودش بلند می‌کرد. گرد و خاکی که اندازه خیلی ریز هست، مثلا در حد زیر 20 میکرون، یعنی خیلی اندازه ریزی باید باشه که بتونه مسافت طولانی رو طی کنه، اما هر باد قدرتمندی که میوزه در هر مسیری که باشه، هر جا که منبع گرد و خاک بتونه باشه، این گرد و خاک رو با خودش بلند میکنه. حالا میخواد در داخل ایران باشه، مناطقی که به خاطر سیاست‌های بد دولت در بخش کشاورزی و آبیاری به این نقطه فعلی رسیده، یا خارج باشه. در عربستان هم خب طبیعتاً بیابان‌های فراوانی وجود داره و این قضیه بادهایی هم که از سمت آفریقا هم میاد اونم کمک میکنه، اما یه قسمت کار داخل کشور هست. خب آقای کوثر، شما اشاره داشتین به سدسازی‌های گسترده بر سرچشمه‌های دجله و فرات در ترکیه و در نتیجه اون خشکسالی در عراق و سوریه. دولت ایران در این مورد چه واکنشی داشته تا به حال؟ ببینید، دولت ایران در طول این چند دهه ساکت بوده تقریبا در مقابل پروژه گاب در آناتولی شرقی. 22 سد عظیم ساخته شده، مثل سدهای آتاتورک یا سد ایلیسو که جدیدن آبگیری شد. این سدها مانع بزرگی بودند و باعث شدن که حتی آب کمتری به در حقیقت به خوزستان خودمون هم تا حدی برسه و آب کمتری به هور برسه، هورالعظیم. حالا در بخش ایرانی هورالعظیم هم یک مشکل داره که اشاره میکنم، اما ایران اگر توجه داشت که سرنوشت مردم عراق از منظر آبی با سرنوشت مردم ایران هم از منظر آبی هم از منظر کیفیت هوا یکی هست، باید مسئولانه تر برخورد میکردن. اینا همه واکنشی دارن برخورد میکنن، اما میشد پیشگیرانه برخورد کرد. از همون چند دهه پیش و اعتراض کرد و رابطه رو با ترکیه طوری تنظیم کرد که این سدها در ساختش تجدید نظر بکنه. اما در خوزستان اون چیزی که مشکل هست این است که هورالعظیم رو ما اومدیم سد کرخه و سدهای دیگر رو ساختیم و مانع شدیم که آب بیاد اونجا و جاهای بنیادهای حکومتی مثل بنیاد برکت مانع شدن آب به بعضی از مناطق برسه و معاون اول رئیس جمهور آقای مخبر یکی از کسایی است که جزو عوامل نابودی در حقیقت اون مناطق هست، ولی حتی اگر حکم دادگاه هم صادر بشه اقدامی نمیشه. در نتیجه ما هم مسئله سیاست خارجیمون اشتباه بوده در ارتباط با مسائل آب و کشورهایی که ما منافع مشترک آبی داریم و هم در داخل قدرتهایی که با سپاه دارن کار میکنن و با آیت الله خامنه ای جزو نابود کنندگان این منابع بودن و گرد و خاک رو نصیب مردم ایران کردن. خب آقای کوثر، به نظر شما دولت ایران چه راهکار فوری رو میتونه روی دست بگیره؟ نه راهکار درازمدت، راهکار فوری برای کاهش آلودگی هوا در تهران. دولت ایران نمیتونه خودش رو عوض بکنه. تجربه ثابت کرده که جمهوری اسلامی همیشه روند غلط خودش رو فقط تشدید کرده. بایستی سیاست ها به سمت توسعه پایدار میرفت که نرفت، باید به سمت عدالت محیط زیستی میرفت که نرفت. در نتیجه تا زمانی که این دولت بر سر کار هست اتفاق مثبتی فکر نمی کنم بیفته.